همینطوری که اسممو نذاشتن شقایق. اینطوری نخند بچه، پاشو نبینم دوباره گرفتی خوابیدی یا. زود باش بدو بینم، بدو. الان میام مامان. زود باش جهان آرا. الان وقتشه که مهرت رو تو این بازی شطرنج حرکت بدی. به زودی کیشو مات میشه. اشکات دل منو نرم نمیکنه. من بیچاره شدم، به من خیانت شده. تو برای چی داری سوگواری میکنی؟ اینجا فقط من حق دارم سوگوار باشم. لطفا منو ببخش سلمان، منو ببخش. چرا نتونستی تحمل کنی ها؟ چرا نتونستی تحمل کنی؟ حالا باید خیلی چیزا رو تحمل کنی، هم تو و هم اون دختر بچه که همش بغلته و میگی دخترم.